كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. از سلسله های درس معلم ثانی امروز تنوین رو میگیریم. تنوین یعنی آن، این، اون. با فتحه یعنی آ ما نون رو اضافه میکنیم. اینجا آ باشد آن، آن. شکل تنوین خیلی است، یعنی دو تا آ. اینجا الف کسره ای، ذال فتحتین زن. تنوین رو اینچنین فتحتین میگن، یعنی تنوین رو برای اون فتحتین میگن که دو تا است. ای زن. اینجا ابدن، میم فتح ما، ثا فتح ثا، ما ثا، لام فتحتین لن، مثلا. رغدا، قديرا، عليما، رحيما، كبيرا، دينا، نورا، نارا، مرضا، عذابا، أليما، كتابا، قليلا، ثمانا، كفوا، رزقا، ماء، حسنة، شجرة، خليفة، متشابها، شرا، جميعا، بناء، امواتا. و اینچنین تنوین رو فقط با الف نوشته میکنن. تنوین رو با الف همزه دار. هم تو تنوین نوشته نمیشود. تنوین اینچنین در فتحه می آید، در کسره می آید، در ضمه می آید. وقتی که با فتحه می آید، فتحتین، با الف نوشته می شود. این بود درس امروزه و صلی الله علی نبینا محمد و علی آله و اصحابه اجمعین.